بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای آفرینش، شگفتی های آفرینش. دوستا، خداوند متعال در قرآن کریم ما انسانها را بارها و بار متوجه ساخته است که ما انسانها در جهان هستی باندیشیم تا خالق این جهان را بشناسیم. وقتی که خالق جهان را شناختیم به طاعت و بندگی مخالق بپردازیم. این هست اصول قرآنی و این هست اساس نزول قرآن کریم که خداوند متعال تمام رسالت های خود را بالای پیامبران نازل فرموده است. به خاطر همین هدف است که انسان ها و بشر خالق جهان را بشناسند، به او ایمان بیاورند و به پرستش و بندگی از او بپردازند. این خلاص از نزول رسالت های الهی است که بالای پیامبران نازل فرموده است. یکی از نشانه های شناسایی خداوند، یکی از راه های شناسایی خداوند اندیشیدن در جهان هست. دوستا، وقتی که ما میگیم شگفتی های آفرینش، خداوند در جهان چیزهای را آفریده است که هر یکی آن به مکث و تدبر نیاز دارد. لذا دوستا، خداوند متعال از ما خواسته است که در جهان بندیشیم و شگفتی های آفرینش الهی را ما چه بکنیم؟ دو مکث بکنیم تا بدانیم که خداوند متعال این مخلوق را به چه زیبایی و به چه دقت آفریده است. کوچکترین ذره و بزرگترین مخلوق، اگر مخلوقات زنده هست یا مخلوقات غیر زنده است، همش مخلوقات خداوند است، ولی همش به یک نوع مکث ضرورت دارد که ما کمی باندیشیم، دو مکث بکنیم. یکی از نشانه هایی که خداوند متعال ما را به او امر کرده است که خداوند متعال می فرماید شما ای انسان ها باید در جهان بندیشید، در چاربر خود آنچه که در پیرامون ما قرار دارد. اندیشیدن در او ما را به یک جهان دیگری می رساند که او موضوع عقیده هست، موضوع ایمان هست. درست است، ما چاربر خود خیلی چیزهای داریم، خیلی مخلوقاتی است، خیلی چیزهایی است که خدا آفریده است. خود انسان یکی از مخلوق خداوند است. چاربر ما اگر ببینیم، مثلا حشرات رو میبینیم، پرنده ها رو میبینیم، حیوانات رو میبینیم، جمادات است، نباتات است، هر یکیش به یک نوع اندیشیدن نیاز دارد. دوستا، که ما به فکر بکنیم، کمی عقل خود به کار بندازیم. شما اگر متوجه شده باشین، بعضی اوقات وقتی که یک چیز بسیار عجیبی را ما میبینیم عاجل از زبان انسان به شکل غیر ارادی این جمله یا این کلمه بیرون میشود که سبحان الله میگیم. سبحان الله، این واژه سبحان الله گفتن یک لفظ غیر ارادی است که از زبان ما انسان ها بیرون می شود وقتی که یک چیز را، یک بسیار چیز عجیبی را ما ببینیم، یک چیز عجیبی باشد و یک چیز زیبایی باشد. سبحان الله میگیم. سبحان الله. یک گل خوب را آدم میبینن، مثلا یا یک حشره بسیار عجیبی را میبینیم، یک پرنده بسیار عجیبی را میبینیم، سبحان الله میگیم. به ایمان است که خداوند ذات پاک هست، خداوند خالق همین مخلوق هست. این معنی چیست؟ معنی سبحان الله است که ما میگوییم. لذا دوستان عزیز، یکی از مسائلی که ما انسانها را به مسائل ایمان میکشاند او اندیشیدن در جهان هست. اندیشیدن در جهان. در عصر نبوت چون که
پیشرفت و ترقی انسان ها محدود بود، به اون اندازه انسان ها ترقی نکرده بودند که امروز ترقی کردند. به مسائل جهان به او اندازه دسترسی نداشتند که امروز دارند. چرا؟ به خاطر از اینکه او عصر تکنولوژی نبود، او عصر ترقی و پیشرفت نبود. مردم یک خیلی زندگی ساده داشتند، ولی مسئله ایمانیات و عقیدهشان خیلی قوی بود. عقیده و ایمان اون عصر تا روز قیامت دیگر عصر نخواهد آمد که به همون شکل انسانهای مؤمن به وجود بیاید. مؤمنان عصر نبوت که اون یاران پاکتینت رسول صلی الله علیه وسلم بودن. ولی پیشرفت و ترقی که امروز انسان ها داره دو عصر وجود نداشت. لذا دوستان عزیز، آیاتی که در رابطه به جهان بود اون را یک نوع تفسیر می کردن که موافق همون عصر زمانشان بود. یعنی بیشتر و بیشتر دو فکر نمی کردن که مثلا این آیت مقصدش چی است و جهان شکلش چی است. مثلا این کائنات یا مخلوقاتی که بین زمین و آسمان قرار دارد و خدا ما رو به او امر کرده است که و ما بینهما است، چی هست، به چی اندازه است، به چی حجم هست، این را اونها نمیدانستند. حتی تا اواسط قرن 20 یا آغاز قرن 20 که انسان ها آهسته آهسته به وسایل پیشرفته دسترسی پیدا کردن، انسان ترقی کرد، چیزهای نو اختراع کرد، چیزهای نو درست کردن که توسط همین آلات و وسایل جهان را آهسته آهسته شناختن. مثلا ببینید در روایت آمده است که تعداد ستارگان در آسمان به اندازه تعداد دانه های ماسه و سنگ است. در گذشته دانشمندان کیهانشناس تعداد ستارگان را حدود هزاران ستاره برآورد می‌کردند. مثلا در قدیم زمان میگفت که در آسمان شاید هزاران ستاره باشد، هزاران، چند هزار. و پس از ترقی و پیشرفت ابزار رصد از میلیون ها ستاره سخن راندند. آسته آسته وقتی که انسان به ابزارهای رصدی اونها دسترسی پیدا کردن، این تعداد ستاره ها از هزاران به میلیون ها مبدل شد. چرا که اون تعداد را که دانشمندان فکر میکردن یا تصور میکردن که در آسمان شاید چند هزار ستاره باشد، و یک مرحله بسیار ابتدایی بود که او را شکل تخمینی میگویند. تخمینی یعنی مردم تخمین میکردن که شاید هزاران ستاره باشد. ولی وقتی که انسان آهسته آهسته وسایل را اختراع کردن که اونها توانستن کائنات فضایی را رصد بکنن، اونها به این نتیجه رسیدن که در آسمان میلیون ها ستاره قرار دارد. اول هزارها بود، بعد از او به میلیون ها رسید و پس از مدتی به میلیاردها یعنی هزاران میلیون رسید. وقتی که انسان دیگر هم پیشرفت کرد، ترقی کرد، این تعداد از میلیون ها به میلیاردها رسید که در آسمان میلیاردها ستاره وجود دارد. میلیاردها یعنی 1 میلیارد هزار میلیون هست، مثل که 1 میلیون هزار هست، یعنی 1,000,000 1 میلیون می شود و 1000 میلیون 1 میلیارد می شود. پس در اخیر دانشمندان به این نتیجه رسیدن که در این جهان میلیاردها ستاره وجود دارد. و امروز تعداد ستارگان را در کهکشان راه شیری و با استفاده از تلسکوپ های عظیم در حدود 30 میلیارد ستاره برآورد کردند. سبحان الله. یعنی تعداد ستارگان در کهکشان های راه شیری که توسط
تلسکوپ های بزرگ، توسط تلسکوپ های بزرگ او را برآورد کردن. اونها گفتن که تعداد ستاره ها به 30 میلیارد ستاره می رسد. 30 میلیارد یعنی 30,000 میلیون. 30 میلیارد به معنی 30,000 میلیون ستاره می رسد. و می دانیم که این کهکشان از لحاظ حجم متوسط است و خود جز صدها هزار میلیون کهکشانی است که تعداد واقعی آن را فقط خداوند عظیم می داند و دیگر کسی تعداد این کائنات و مخلوقات تخمین کرده نمی تواند و یا تعیین کرده نمی تواند. پس وقتی که نتیجه اخیری شد که تعداد ستاره ها به 30 میلیارد ستاره می رسد در کهکشان های راه شیری و خود کهکشان ها هم به صدها هزار میلیون کهکشان می رسد. یعنی در هر کهکشان میلیون ها ستاره هست و تعداد خود کهکشان ها هم به صدها هزار میلیون می رسد. صدها هزار میلیون. و قسمی که خداوند متعال در سوره قاف در آیه 6 می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم افلم ينظروا الى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. یعنی خداوند متعال فرمود که آیا آنان تا کنون سر بلند نکردند و با آسمان نگریستند که ما چگونه آن را بنا کردیم و آراسته کردیم و هیچ گونه خلل و شگاف در آن نیست. سبحان الله. ببین در این آیه که در سوره قاف هست، آیه شماره 6، افلم ینظروا الی السماء، آیا اونها نگاه نکردن به طرف سما. در آیه قبلی که در سوره فصلت ما خدمت شما عرض کردیم، خداوند متعال گفت که این فی خلق السماوات والارض. سما جمع آسمان ها هست. در اینجا افلم ینظروا الی السماء گفت. چرا اونها فکر نمی کنن در چی؟ در آسمان. فی السماء، در آسمان. اینجا از سما مرادش قسمی که هم در احادیث آمده و هم در آیات آمده و هم در سیستم های جهان شناسی آمده که ما یک آسمان میبینیم در جهان که را سماء الدنیا میگه. ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح. ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح. آسمان دنیا را ما زیبا ساختیم بمصابیح، توسط چراغ ها یعنی ستاره ها. در اینجا سماء الدنیا ذکر شد. و در این آیت هم خداوند متعال می فرماید که افلم ینظروا الی السماء. الی السماء، سماء مرادش امی آسمان دنیا هست. آسمان دنیا همین آسمان نیلینی هست که ما در روز رو میبینیم. آسمان نیلین که ما او را در روز میبینیم و در روز آفتاب یا خورشید طلوع میکند و در روز ما اگر به طرف بالا بنگریم تنها آسمان رو میبینیم، آسمان و آفتاب، دیگه چیز دیده نمیشود. وقتی که آفتاب غروب کرد، مهتاب طلوع میکند، شب تاریک میشود، ما ستاره ها را میبینیم. بعد از در اونجا آسمان دیده نمیشود. در شب باز آسمان دیده نمیشود، فضا تاریک هست. ولی تنها در آسمان ما چی رو میبینیم؟ در مافوق ما مهتاب را میبینیم و ستاره ها را میبینیم. لذا خداوند متعال فرمود که افلم ینظروا الی السماء فوقهم. چرا اونها نگاه نمیکنن به آسمانی که بالایشان است؟ فوقهم یعنی آسمان بالای انسان ها قرار دارد، همانند چتر یا سطح. کیف بنیناها، چگونه ما آن را بنا کردیم؟ یعنی این چه قسم ساختیم؟ کیف بنیناها و زیناها، و او را زیبایی دادیم، آراسته ساختیم. و ما لها من فروج، در حالی که در این آسمان ها نه خللی هست و نه شگافی هست.
نه خللی هست و نه شگافی هست. به این معنا که ای انسان ها شما این آسمان ببینین از روزی که آفریده شده است تا امروز و تا روز قیامت، در این آسمان نه خللی به میان می آید و نه شگافی دو رخ می دهد، بلکه به شکل اولیشی قرار دارد. یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب. این باز در روز قیامت هست که خداوند متعال می فرماید وقتی که روز قیامت شود این جهان به پایان می رسد و یکی از پایانی جهان است که خداوند متعال یوم نطوی السماء، یعنی می پیچانیم آسمان همانند یک رخت یا همانند یک کاغذ. کطی السجل للکتب، مثل که یک کاغذ آدم قات می کند می پیچاند، آسمان ها را خداوند متعال با قدرت الهی تناهیش می پیچاند و او را به پایان می رساند. در اینجا خداوند متعال چی فرمود؟ ما انسان ها رو به چی متوجه کرد؟ به این متوجه کرد که اول باید به زیبای آسمان شما بنگرین که به چی شکل زیبا خداوند این آسمان آفریده است و مستحکم آفریده است و او را زیبایی داده است. در سوره ملک هم خداوند متعال یک آیه داریم که خداوند متعال فرمود است که الذي خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. بعد از فرمود که مثلا چرا انسان ها در آسمان نمیگرن ما لها من فطور، یعنی در آسمان ها هیچ تغییر به میان نه آمده بعد از آفرینشش. این آسمان که خدا به مو شکل آفریده است از روز اول تا امروز دو هیچ تغییر و تبدیلی نیامده است. ولو که انسان هر قدر دقت کند ببیند بنگرد باز هم انسان چی میکند؟ حسیر به ایمانا چشمانش دوباره به او بر میگردد بدون از که در آسمان الهی خلل را ببیند. چرا که صنع الله الذي اتقن كل شيء، این ساخت خداوند هست، آن ساختی که اتقن كل شيء که خداوند به او اتقان داده است، یعنی او را کامل درست کرده است به چی زیبایی به چی خوبی و استحکام. پس این آیت هم دوستا دلالت به این کرد که خداوند متعال ما را متوجه ساخت که ما باید به کائنات آفاقی هم متوجه باشیم، فکر بکنیم تا بدانیم که خالق این هستی خداوند هست و نه کسی دیگری و با مو خداوند متعال ما باید ایمان بیاریم و عبادت و پرستش هم خدا را ما باید ادا بکنیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.